آسمانش را گرفته تنگ در آغوش، ابر با پوستین سرد نمناکش. باغ بیبرگی روز و شب تنهاست با سکوت پاک غمناکش. ساز او باران و سرودش باد، جامه‌اش شعله‌ای عریانی است. بر جزینش جامه‌ای باید، بافته بس شعله زرد تار و پودش باد. گو بروید هرچه در هر جا که می‌خواهد یا نمی‌خواهد. باغبان و رهگذاری نیست، باغ نومیدان چشم در راه بهاری نیست. ور ز رویش پرتو گرمی نمیتابد، ور به رویش برگ لبخندی نمیروید. باغ بیبرگی که میگوید که زیبا نیست، داستان از میوه‌های سرو گردون سای اینک خفته در آغوش سرد خاک میگوید. باغ بیبرگی